مادری جان تو مهربانی مادر، گنجی قیمتی زمین و آسمان مادر، بهری همگان قیمت ترین است مادر، فرشته دلسوزی حلیمم مادر. روی مادر چو خورشید تابان باشد، لفظی مادر شیرین و روان باشد، چشمی مادر چو نور رخشان باشد، مهری مادر چو دریا روان باشد. مادرم میگفت دایم وقتی خواب کن البته با پهلوی راست، آن همه کاری که نیت میکنی سر بکن با قوت و بازوی راست. نان را دایم به دستی راست گیر، پوش اول آستین راست را، گر ببندی دستی راست ده، دستی چپ نه خیر دارد نه بقا. خرد بودم بیخبر بودم هنوز، فرق بین این دستان چیست؟ خواب کردن سیر بودن مدعاست، مدعا در بین دستان نیست. بعد فهمیدم مرادی مادرم، زین نصیحت‌هاش دیگر خیل بوده است. با چنین پند و نصیحت‌ها به من، راستی را تربیت می‌کرده است. من قربان سر و پای تو میشم مادری من، فدای قلب زیبای تو میشم مادری من. من قربان سر و پای تو میشم مادری من، فدای قلب زیبای تو میشم مادری من. اگر یک شب زی من پیغام نداری، تو شب آرام نداری. اگر یک شب زی من پیغام نداری، تو شب آرام نداری. من قربان سر و پای تو میشم مادری من، فدای قلب زیبای تو میشم مادری من. من قربان سر و پای تو میشم مادری من، فدای قلب زیبای تو میشم مادری من. مرا هرگز مده تو ناز بسیار، که من نیستم سزاوار. مرا هرگز مده تو ناز بسیار، که من نیستم سزاوار. من قربان سر و پای تو میشم مادری من، فدای قلب زیبای تو میشم مادری من. من قربان سر و پای تو میشم مادری من، فدای قلب زیبای تو میشم مادری من. مادر این تنها یک واژه نیست، مادر فرشته است. چطوری که میگویند مادر فرشته فقط بال و پر نداشت، شاید که داشت بال و پر اما خبر نداشت. ذهن مادر با این همه بزرگی، با این همه پاکی، با این همه شهرت و شهامت که یگان عالم، یگان ادیب نتوانست تفسیر کند. از ثروت و ز شهرت گر بر فلک زنم سر، تعظیم میکنم باز در پیش پای مادر. جان مادرم من بر تو ایمان آورم. ای کاش باز هر کجا عمر سلامت بر سرم. خواهم که در آغوش تو بار دیگر کودک شوم، بار دیگر با طبع خوب در خواب طفلیم روم. از نم و رز کودکی در پیش تو خوانم سرود، تهران بچینم بهر تو در طوق نقشین خود.
واقعا زندگی از مادر سرچشمه گرفته است. با تعبیری دیگر زن، مادر، الهه زیبایی، منبع مهر و محبت، رحم و شفقت بوده جهان را با آزادی خود روحی تازه می بخشد. به دنیا بهتر از مادر گوهر نیست، چو مادر در جهان کس معتبر نیست. تو مهری مادرت در سینه جا کن، سحر خیز و زی دستش بوسه ها کن. جهانی مادرا کی بس گوارا، تو را سازد هدایت بر رهی راست. تو کن شادی که مادر در برت هست، به دنیا تاج دولت بر سرت هست. شود روزی که تو آیی به خانه، بریزد اشک حسرت دانه دانه. نظر سازی نبینی مادرت را، کناری خشک آن مشتی پرت را. کجا بینی دیگر آن مادری زار، که می خندی در روی تو هر بار. از این رو قدر مادر را بدان تو، جهانی پر ز ارمانش بخوان تو. بدان که گر نباشد مادری جان، ندارد لذتی صحبت روی خوان. اگر از خشت طلا قصر سازی، وگر از سنگ خارا شهر سازی. نیابی حرمت در بین مردم، اگر مادر نباشد از تو راضی. اگر 100 روزه و ایمان داری، اگر چون سله شاهان داری. قبولش نیست حج اکبری تو، اگر مادر نباشد از تو راضی. اگر تو در زمانت شاه باشی، و یا که همچو مثل ماه باشی. نیابی در جهان یک ذره فیضی، اگر مادر نباشد از تو راضی. اوچه دستان تو دائم به دعا، اوچه آژنگ رخت حرف خدا. زیر این چرخ فلک هیچ گهی، نشوم کاش من از اوچه جدا. اوچه قربان تویم، نیمه جان تویم. اوچه ای اوچه جان، گرد دامان تویم. خسته ای لیک نمی گویی به کس، تو به معراج سرانجام نفس. به تو ای اوچه که خسته من، این جهان تنگتر از حجم قفس. اوچه دامان تو یک پاره بهار، اوچه چشمان تو یک خانه شرار. التجا دارم ای وای خدا، سایه غم بر سر اوچه نیار. بهار آمد نیامد بوی مادر، شدم پزمان چشم و روی مادر. نمی ارزد هزاران نوده گل، به یک تار سفید موی مادر. بیاید مادرانمون را دوست داریم، حرمت کنیم تا دمی که جان در بدن دارند. گفتم مادر، گفت جانم، گفتم درد دارم، گفت بچه جانم. گفتم خسته ام، گفت پریشانم. گفتم گرسنه ام، گفت بخور از سهم نانم. گفتم کجا بخوابم، گفت روی چشمانم. خدمتی مادر نمودن قرض هر کس بوده است، خدمتش هر کس نکرد نامرد و ناکس بوده است.